بار برات پیش اومده که یه کاری رو شروع بکنی ولی نصف نیمه ولش بکنی؟ اصلا چرا این اتفاق میفته؟ بمون تا یکم با هم بیشتر بررسیش بکنیم. نداشتن علاقه واقعی و درست و حسابی به اون کار، اضطراب است نتیجهش، کمالگرایی، نداشتن یه برنامه‌ریزی درست. همه اینا باعث میشه که انگیزمون بیاد پایین. حالا راهکاراش چیه؟ این که اول بیایم اون کار رو ارزیابی درست و حسابی بکنیم و ببینیم اصلا چرا میخوام شروعش بکنم. چون خودم دوستش دارم، یا به خاطر اینکه تایید بیشتری میگیرم، یا به خاطر اینکه فلانی و فلانی دارن انجامش میدن. استفاده از تکنیک 5 دقیقه، یعنی به خودمون بگیم که من فقط کافیه که 5 دقیقه این کار رو انجام بدم، چون سخت‌ترین نقطه یک کار همون نقطه شروعشه. بعد کم کم انگیزمون میاد بالا. تقسیم کارمون به کارهای کوچیک‌تر، یعنی اگر میخوایم یک هدف بزرگی رو داشته باشیم، با پله‌های کوچولو کوچولو به این هدف بزرگ برسیم. مثلا اگر میخوایم این کتاب رو بخونیم، نگیم همش رو میخوام بخونم، بگیم همین این قدش رو بخونم، همین 2 صفحش رو بخونم هم کافیمه. برای نکته پایانیش هم باید بهت بگم که لازمه با خودمون مهربون‌تر باشیم، تلاش‌های خودمون رو ناچیز نبینیم و به خودمون بگیم که فقط کافیه که تلاش خودمون داشته باشم، اونم تو مسیری که فقط مال منه و خودم دوستش